تو در سوال ما مهمی بود که این مسئله مقصد انسان که خودکشی میکنن، مقصد خودشون به دار میکشن یا اینکه به جنان خود قتل میکنن، همین حکم چیه در آخرت؟ اینو بهشت میرون یا اینکه نمیرون؟ اگر اینها در دنیا نمازخوان و مسلمان باشد، بعد خودکشی کرده گذشته باشد و سبب خودکشیش معلوم نباشد، بعضی کارشناسان میگن که 51% خودکش ها، یعنی اکثرش سببش نامعلوم است. میگن سببش نامعلوم است. غالبا اینها رو جین به قتل رساندگی هست. جین اگر یک آدم به قتل رسانیده شد، به واسطه یعنی به دار کشیدن خودکشی میرساند. یعنی او در نظر ما خودکشی هست، لیکن اصلا به جین کشتگی است. اما سببش معلوم باشد، مثلا مادرش گفته است که ما دیراجدینیت قید نمی کنیم، دخترچه گرفته است خودش آویخته است، یا قرضدار شده است، قرضدارا هر سحر آمدن میگیرن یا میترسونن که اگر قرض نتی فلان میکنیم، گرفته است خودش آویخته است. البته این سببش معلوم است، این است گویا از عذاب دنیا خلاص خورده است به نظر خودش، لیکن خودش به بلای بدتر گرفتار کرده است. کسی که خودش با کارد میکشد یا با آتش در میدهد یا به دار میکشد یا به هر راهی که خودش را به خطر رساند و زهر میخورد، پیامبر صلی الله علیه و سلم میگه تا روز قیامت این کارا کردن میگیرد. خودش میکشد، گشته الله تعالی زنده میکنه، با خودش میکشد، یعنی همین جزای کشیدن میگیرد در قبرش هم، یعنی وعید هست. اما اگر کافر باشد، بله کافر بین هم دوزخی هست، یعنی کسی که خودش کشته است و به همین هم دوزخی هست، یعنی تمام حکمش معلوم است. اما آدمی که مسلمان باشد و خودکشی کرد و سببش نامعلوم باشد و ظاهرا اگر جین مثلا نزدیکانش میداند چی مشکلی ها داشت، یگان مشکلی دنیوی، یگان خطر نبود و خودش کشت، یعنی اینو بسیارش سبب جین قطعی میشه و جین کشتگی هست، انا همین هاش به جنازه خوانده میشد. اما آن آدمی که برای قرضش شده یا برای ترس شده یا برای یگان چیزی دیگر یا برای آبروش که ریخت خودش به قتل رسانده یا از خوف زندان خودش به قتل رسانده، اینا جنازه خوانده نمیشه. جنازه هم خواند یگان آموی سفیدا آدم های عامی ها خواند.